من در آمریکا یک دوره مجبور شدم غیر از کار تئاتر کار دیگه ای بکنم. کار امداد اتومبیل میکردم، یعنی در خیابونها به ماشینهای خراب کمک رسانی میکردم. یک روز منو دعوت کرد، یعنی دعوت نه، به من دستور دادن برو به این آدرس در خیابان بیولیز منزل آقای پیتر. رفتم منزل آقای پیتر. وقتی که در باز شد یک خونه بالای 5-6 هزار متر حیاط بود. یک آقایی داشت گلف بازی میکرد. وقتی که وارد حیاط نگاه کردم دیدم پیتر فالکه. پیتر فالک بله داره گلف بازی میکنه و سلام کردم، اینجوری دست نکون داد، واسطادم، اومد جلو به من گفت درایور، راننده، آیا تو ماشین رویز رویز میدونی چیه؟ گفتم بله. گفت من رویز رویزم یک چرخش پنچره، برام پنچریشو بگیر. و به اون خانومی که ایستاده بود داشت بهش گلف یاد میداد، توی فیلم بعد نقش یه گلف بازی میکرد، حالا چی داشت تمرین میکرد. گفتم برگرد. من با ماشین رفتم به طرف یه پارکینگی بود خیلی بزرگ بود، 10-15 تا ماشینای کلاسیک توش بود. بعد ماشین رو واسوندم و وسایلم آوردم و گفتم من تو ماشینام عاشق این رویز رویزم هستم، مواظب باش دستت نخوره به ماشین. حتی کثیفش هم گفت درتی هندت، گفت دست کثیفت نخوره به بدن یه ماشین من یه موقع. گفتم نه مواظبت میکنم. خب دستکش دستم کردم، خیلی با احتیاط شدم، چرخشو باز کردم و چون رویز رویز برعکس ماشینای معمولیه، به چپ مثلا وا میشه به راست بسته میشه یا به چپ بسته میشه به راست، این بود که خیلی مواظبت داشتم میکردم و پلاستیک میذاشتم سر مهره ها میچرخوندم اینا. بعد بهش گفتم که من فیلم معجزه‌ای شما رو خیلی دوست داشتم و خیلی فیلم خوبی بود و خیلی خوب توش بازی کردی و حقتون بود جایزه اسکار بگیرین بابتش و اینا، ولی این آخرین فیلمی که بازی کردین نقش پدر بزرگی، من جای شما بودم بازی نمی‌کردم. یا گفت ها تو کی هستی که راجع به فیلم آمدی؟ تو یه راننده توتراکی که داری پنچری ماشین منو میگیری. گفتم نه من آخه تو کار شما بودم. گفت فیلم جمع کن بودی؟ گفتم نه. گفت مثلا ریل تراولینگ میروندی؟ گفتم نه. گفت بلیط فروش بودی؟ گفتم نه. آپاراتچی بودی؟ گفتم. گفت چیکاره بودی؟ گفتم آکتور بودم. 70 تا بالای 70 تا فیلم سینمایی بازی کردم، 30 تا نقش اول بازی کردم. من قصه های جان اشتنبیک رو بازی کردم، من موش آدم های جان اشتنبیک رو بازی کردم، من مادمازل جولی استرینبرگ رو بازی کردم، من دایوانی های چخوف رو بازی کردم. من همینجوری میگفتم این تعجبش میره بالا. گفتم 4 تا فیلم سینمایی ساختم. من مثل تو که تو مملکتت اسکار گرفتی، اسکار گرفتم تو مملکت خودم، جایزه سپاس گرفتم تو مملکت خودم، ولی حالا مجبورم این کار دارم میکنم. یهو گفت don't touch my car، دست نزن به ماشین من، برو کنار، جمع کن وسایل تو، برو جمع کن. من گفتم من که حرف بدی نزدم. گفت نه ماریا. یه خانمی رو صدا که من گفتم الان میخواد بگه پلیس زنگ بزنم بیاد اینو ببره، این خیلی حرف زیاده. من یه دوربین منو بیار با این یه عکس بگیرم. میدونی این کیه؟ شروع کرد از من تعریف کردن. چه جالب. و بهم گفت ببین دیگه خونه من نیایی ها. گفتم من کار بدی نکردم. گفت نه برای کار نیا، تو همکار منی، تو هم صنف منی، من خجالت میکشم تو برای من کار کن. خیلی قشنگه، خیلی قشنگه. و متاسفانه ما اینجا خیلی این مسئله من همینو میگم. چرا من وقتی پشت سر شما حرف میزنم یک نفر نیست که بگه آقا نگو این حرفو؟ خودمون به خودمون احترام بذاریم. یعنی اونجا یه غریبه، یه آمریکایی، مردی که به من گفت دست کثیفت به ماشین من نخوره، با من دست داد و منو بغل کرد. خیلی جالبه. و به من گفت من دوست دارم فیلم جان اشتنبیک که تو ببینم. من یه نسخه VHS واسش بردم، بعد یه نامه برای من نوشت، گفت نمیدونم مال کدوم مملکتی، نمیدونم از کجا آمدی، ولی چطور ملت اجازه میدن تو همچین کاری رو توی مملکت انجام بدی؟ هیچ وقت برای کار خونه من نیا، ولی هر وقت دوست داری بیا در خونه من به روی تو بازه. بسیار زیباست، خاطری بسیار درخشان و زیبا. اینه که میخوام بگم یاد بگیریم